سلام علیکم، چطورین؟ سلام، چطورین؟ خوبین؟ اوضاع خوبه؟ خوش میگذره؟ سلام، بعد از چند روز دوری چقدر دلم براتون تنگ شده بود. چقدر با ما تماس گرفتین، گفتین آقا کجایین؟ چقدر ارزشمنده واسه ما، خداییش اصلا خیلی باحاله. انگار آقا فک و فامیل آدم حالا آدمو میپرسن. 3-4 روز نبودیم، وسایل کمپ آماده کردیم، این پشت داریم میبینین. یعنی کسی که میتونه یه کمپ 2 شبه بره تو طبیعت، به خوردنش و پوشیدنش و خوابیدنش و سیفتی و ایمنیش و وسایلش و این جمع جور کردنا همه رو هندل کنه و فکر کنه دیگه، گلیز از گلهای بهشت. وقتی میتونه این یه کار رو انجام بده، این مدل بره سفر، دیگه همه کار میتونه بکنه. بله. اینو بخر، اونو بخر، ناهار روز اول، شام روز اول، صبحونه روز دوم، اگه پشه اومد چیکار کنیم، اگه مگس اومد چیکار کنیم، اگه چوب خواستیم چیکار کنیم. خب آخه این دلیلش اینه که ما قراره ویدیو بگیریم واسه بچه‌ها، واسه همین باید برنامه‌ریزی کنیم، وگرنه در حالت عادی ما خودمون انقدر به غذامون اهمیت نمیدیم که عشق من. اصلا ویدیو نگیری. خب جای خواب که میخوای، غذا که میخوای، آب که میخوای. ببین تو این ماشین وسایل بقا برای 2 ماه وجود داره. به تمام این مغز معیوب من باعث اینجوری شده. به تمام شده ها و نشده ها و اتفاقات فکر کردیم. یعنی تا جایی فکر کردیم که رفتیم کاور بارون خریدیم، بارون شد کاور بپوشیم، سرما شد اونو بپوشیم، چکش بخریم اگه خرس اومد، داینامیت اره بخریم اگه دایناسور اومد، تیرکمون بخریم اگه پرنده حمله کردن. بعد جمع میکنیم 3 روز اینه بذار اون گوشه، اینه بذار این ور، اینه بیار. خیلی کار سختیه، مدل سفر سختیه و من فکر میکنم که بار اولش از همش سخت داره، چون نمیدونی چی کمه چی زیاده، وسایل رو میخوای جاسازی کنی. من باکس کردم تو هر کلن چیزی. چند بار اول سخته، چون باید قلقگیری کنی، یاد بگیری چی میخوای، چیا رو کجا جا بدی. همین جا دادن تو این ماشین، الان دوستان کمپر سوار مطمئنن خیلی راحت‌تر، کمپر رو مطمئنن خیلی راحت‌تر اینا رو میتونن تو این ماشین جا بدن. ما گفتیم ماشینمون خیلی بزرگه، جا داره، اینو بخریم اونو بخریم اونو بخریم. الان جامون کمه، یعنی جلوی پای من اینجا 4 زانو نشستم، اینجا پای من یعنی جلوی پای منم پره و اینکه واقعا کار سختیه. من دیشب دیگه به این فکر کن، به اون فکر کن، جمع کن، اینو ببریم اونو ببریم، هی لیستا رو چک می‌کردم. دیگه آخر سر یه لحظه فکرم دارم میمیرم، قش کردم افتادم. یعنی گفتم من دیگه واقعا سرم داره میتره که الان دیگه نمیتونم کاری کنم. دیگه رفتم دراز کشیدم، پدرام بقیه کارا رو کرد. خیلی کار سختیه واقعا. در ابتدا بهتون بگم این بعد مدلی که ما رفتیم در ادامه ببینید که خفه کردیم خودمونو. خفه یعنی هم خیلی گرون برامون در اومد، هم خیلی خسته شدیم و من مطمئنم خیلی به همون خوش میگذره 100%. و اینکه چون که ما بار اول حالا هزینه کردیم. اون روز همکارم میگه چیکار میخوای بکنی واسه سال نو؟ میگم میخوام برم کمپ. میگه گرونه ها، اینو میخواد، اونو میخواد، میز میخواد، صندلی میخواد، تخت میخواد، رخت خواب میخواد. گفتم آره راست میگی، ما هرچی در آوردیم این چند وقت دادیم به این وسیله ها. گفتش که once you get it you get it. یعنی هم خیلی یه بار میخری یه بار میری. جمله قشنگی. و بازم من اینو تاکید میکنم، ما اگه هر سفر دیگه هم میخواستیم بریم همینقدر خرجش میشد و پول تمام میشد و میرفت. خلاصه جاده ها شلوغ، حالا هوای سال نو، همه تعطیلن، همه دارن میرن سفر و جاهای گشتنی و اینا. خب خیلی میخوای بگیم کدوموری داریم میریم بچه‌ها؟ آره جاهای الان میخوام جمله رو تکمیل کنم که ما هر جای دیگه که میخواستیم بریم برای یه شب یا 2 شب باید همینقدر پول این وسایل رو میدادیم. حالا یکم کمتر، نه یه ذره کمتر، حالا 2 شب دیگه میشد واقعا همین. آره پولمون باید میرفت، ولی الان بعد ما خودمون اهل به هیچ ما خودمون کرمشو داریم. سفر لاکچری بازی و برم به راز بکشم مثلا غذا به کمپ لاکچری. آره ما بیشتر به خدا کمپ لاکچریش هم باز سخته. آره کمپ لاکچری که ما داریم میریم هم باز نصب کن، اینجوری کن اونجوری کن، سخته. خلاصه ما داریم میریم سانشاین کوست. توضیح بدم. نگاه کنیم، ما اگه ایالت کوینزلند رو در نظر بگیرین، حدوداً بریزبن و حدوداً وسطش بگیرین، در صورتی که پایین بریزبن مرکزشه. ما توی شمال گلد کوست زندگی میکنیم که گلد کوست جنوب بریزبنه. اوکی، داریم میریم سمت سانشاین کوست. سانشاین کوست شمال بریزبنه، یعنی ما داریم از پایین بریزبن، حدوداً شهر پایینی بریزبن، داریم میریم شهر بالایی بریزبن. 3 ساعت مسیرمون طول میکشه.
قرار 2 شب یه جای خیلی خفن بمونیم، خیلی پارک جذابیه. حالا قراره با هم دیگه کلش ویدیو قراره بگیریم و کلش قراره با همون باشید. من یه نکته بهتون بگم، توی استرالیا خب کشوریه که خب خیلی محیط زیست و حیوونا و اینا فعالن ماشاءالله. دایناسورای پرنده. شما بهتره که برای شروع کمپینگ برین جاهایی که مخصوص کمپ کردنه، یه باغیه، یه جنگلیه، مال خود دولت آماده میکنه که مردم بیان چادر بزنن و بمونن و اقامت داشته باشن. ما هم جرأت این که ورداریم یهو بریم لبه یه دریایی، بریم وسط یه جنگلی رو نداریم. شاید بعداً این کارو بکنیم، نه اینکه مثلا همه باید این کارو بکنن. نه، خیلی‌ها برای خودشون برمی دارن چادرشون رو میبرن هر جا دوست دارن. کسی به شما نمیگه نکنین کارو، مگر اینکه جایی باشه مثلا وسط ساحل خیلی معروف شما بری چپ بخوابی، نمیذارن. جایی که اصلا زده کمپ کردن توی این منطقه ممنوعه، چادر زدن ممنوعه. آره، ولی مثلا اگه جایی هست که داری میری 1 ساعت دور شدی، نه کسی شما رو میبینه، نه کسی از شما خبر داره، من فکر نمی‌کنم ما جرأت همین کارا رو داشته باشیم. ولی الان جایی که داریم میریم مخصوص کمپ کردن دستشویی داره. این جایی که داریم میریم جزو پارک‌های ملی نیست، پارک‌های ملی خود دولتی کمپ سایت داره و بس سایت دولت اون داره میتونین رزرو کنه. این یه فارم، یه مزرعه خصوصیه خیلی بزرگ، 7-8 تا. اینجا خیلی این فرهنگ هست، کسی که مثلا میخواد از شهر دور شه پول مولاشو جمع میکنه میره یه زمین. ما قرار خودمون همین کارو ما خیلی بهش فکر میکنیم. یه زمین بزرگه که چند تا اتاق اجاره میده، کاروانا میان پارک میکنن. کاروانا یعنی تو خود ماشین زندگی میکنن. ما چادریم، یعنی مدل های مختلف کمپینگو برای شما جای آتیش فراهم میکنه. یه رودخونه معمولا کنارش داره، 4 تا حیوان و خر و گاو و اینا. خر و گاو انگار فوشه. بیست مثلا دوش و دستشویی و اینا آماده میکنه توی یه زمین خیلی بزرگ، به شما اجاره میده. حالا این کمپ سایت ها هم میتونن پاورد باشن، یعنی به شما برق ارائه بدن، 2 شاخه برق به شما میدن، شما میتونید برق ازشون مصرف کنین. هم میتونن آن پاورد باشن، یعنی اینکه برق به شما نمیدن. سایتی که ما میخوایم بریم، ما تو اون کمپ سایت آن پاوردیم، یعنی برق هم نداریم، نه آب داریم نه برق، باید واسه همه چی آماده باشیم. بعد برای این 2 شب چقدر دادیم؟ برای این 2 شب اینجا $154. آره، خیلی هزینه زیادی هم برای ما که داریم کمپ میکنیم نیست، ولی خب اون احتمالاً اگه 10 تا کمپر بیان شبی 150. آره، ولی شما اگه همینو مثلا توی اوقات بعد از تعطیلات کریسمس بگیری، به جای $154 مثلا بعد $70 بدی واقعیتش. آره. و حقم دارن، ما هم باهاشون موافقم. تو این کمپ سایتی که میخوایم بریم گوسفند دارن، کلی آهو دارن، خوکچه هندی دارن، مردم رو سرگرم میکنن. آره، خوکچه هندی دارن. و استرالیا کلا پر از این ایناست، جاهاست. حالا بله. یا خصوصیه یا دولتیه. بله. و مجوز میگیری و مثلا فلان میکنی و اجاره میدی. حالا ما دونه دونه اینا رو ایشالله دونه دونه براتون کشف میکنیم و بعداً دلش رو داشته باشیم خودمون بزنیم بریم یه نقطه بکری که هیچکی نیست اونجا کمپ کنیم. فقط امیدوارم تو دهن هم نباشیم چادرها. ما هیچ ایده‌ای نداریم که ما اینجاییم، اکبر آقا بغل بالاخره دیدرس ما فکر میکنم باید باشه. آره، بالاخره بعدم نیست که یه کسی اونجا ببینیم دادمون بشنوه خرس بهم. مثلا اگه فندکی خواستی، قلیونی خواستی، زغالی خواستی، قلیون دیگه، قلیون باید باشه تو طبیعت. قلیون داریم مگه؟ فکر کن قلیون اصلا چرا من تا حالا قلیون امتحان نکردم کلا؟ همیشه چیزی از دست ندادی؟ مثل که خیلی جذابه قلیون. من خیلی دیدم بعضی خیلی باهاش حال میکنن. من خیلی آدم پخمه ایم، نه قلیون امتحان کردم، نه سیگار امتحان کردم، نه دیرینک میخورم. چی بود گرفتی؟ بریم در ادامه یه ذره بهتون جاها رو نشون بدم، ورودی اونجا رو نشون بدم دیگه. بریم خیابونا تا اون مسیر کلی جای خوشگل داره، اونجا هم بهتون نشون میدیم. اونجا که میدونم خیلی طولانی میشه 2 قسمتیش میکنیم، قسمت اول قسمت دوم برای نصبش و دیگه. دعا کنید که همه چی خوب پیش بره، جایی اشکال نداشته باشه، ارورای کارمون زیاد نباشه، پمپ اون بتونه چادر رو باد کنه، نمیدونم سرد نشه چون لباس گرم نیاوردیم دیگه. کلا به همه چیز دیگه اصلا هیچ داستانه دیگه. بریم که آغاز کنیم کمپمون رو. Push me out to sea, baby. It's the best thing for us both. I'll be happy out there, baby. Fish below and stars above. And you'll be happier without me.
اینجایی که داریم میبینید، من یه نکته خیلی جالبی بهتون بگم. اینجا حدوداً 19 کیلومتر این جاده میره تا اونجایی که من میدونم و تمام این درختایی که دور و بر میبینید، اینورم بگیر، همه این درختها کاشته دست بشره. یعنی اینور پشماتو میریزه. از اون بالا ما یه بار دیدیم یه دریا درخت کاشتن. چرا؟ چون که این اتوبان رو این وسط زدن و تمام این درخت‌ها رو کاشتن واسه اینکه جبران کنن اون درختایی که قطع کردن به خاطر این اتوبان. اونور نشون بدین نکن تمام این درخت‌ها همشون یه نظم دارن تو خط خناکن همش و واقعا کار عجیبی کردن. یعنی این جاده یه تیکه میره بالا، میره گلاس هاوس مانتین و از اون بالا یه دریای درخت با نظمه. انقدر زیباست. راستو ببین، راستو بگیر، نگاه کن. اصلا عجیبا غریبا این مقدار درختی که کاشتن. واقعا اینجا یکی از قشنگ‌ترین جایی که من تا حالا دیدم. این کوهی که میبینید ملقب به کوه عقابه. از اون ور که شما دارین میبینید دقیقاً کلش این کله عقابه و نکته جالبش اینه که حالا من دقیقاً این حرفمو یادم نیست، بین سمنان همدان اون طرفایی که ما یه بار داریم میریم اونجا هم یه کوه که دقیقاً بالاش انگار یه عقابه و خیلی هم شبیه اینه. چیزی از ارزشه ما کم دارش. اینجا هم استرالیا زوه، یعنی باغ وحش استرالیا. بزرگترین باغ وحش استرالیاست، یکی از بزرگترین باغ وحش‌های جهانه. ما چرا تا حالا نیومدیم؟ چون ورودیش حدودا نفر $200 ولی باید بیایم. خیلی خیلی میگن خفنه و یه آقایی هم که اسمشو نمیدونم بزرگترین بازی کننده با کروکودیلا تو جهان بود، تو همین زو کار میکرد و خدا بیامرز آخرش هم توسط کروکودیلا به لقا الله پیوست. یه ناهاری باید بخوریم دیگه وقتی زیاد به همه چی فکر میکنی یادت میاد که ناهار اصل کاری و ناهار روز اول نداشتیم. قرار بود ناهار روز اول، این ناهار الانو قبل از اینکه بریم چادر رو ستاپ کنیم و این داستانا، ناهار رو گفتیم بیرون بخوریم. بعد سرد اینجا، سرده. دم یخچال هم وایسادیم. الان اومدیم ناهار بگیریم، یه ناهاری بزنیم، انرژی داشته باشیم برای اینکه چادرمون رو نصب کنیم و کارا رو بکنیم. دنبال رستوران بودیم، بعد به این نتیجه رسیدیم که اینجا هم بد نیست یه غذا از اینجا بگیریم. سالاد تخم مرغ و سیب زمینی و بیکن، چیکن پوتیتو سالاد. اونم بد نیست. این بال من اینو نمیدونم چرا عوض کردم، دوست داشته باشم. اونا خیلی هم مفیدن. برنج عدس و این داستانا، این چیز خوبیه. اینو هم داریم میخوریم. اون چیز خوبیه به نظرم. میتونی یه سالاد دیگه هم بگیرین. چیه؟ بیاین بیکن پوتیتو سالاد هم بد نبود. میرم بگیرم با هم دیگه میخوریم. باشه، تاریخاشو نگاه کن. سیره که دسامبره اومدیم بولورز که همه مواد غذایی رو داره. یه بخشی از غذاهای نسبتاً آماده است. اوه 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 یخ میزنیم آجی اینجا. خیلی سرده. دماش 30 درجه از شهر ما چرستان رو کیک میخوایم بخوریم بمیریم. نه چیز شیرین نمیخوام بیارم. نه یخ زدم. چرا انقدر بولورسش سرده؟ خب ما رسیدیم. این ورودی بود. به ما گفت که برید، نوشته جلوی در، بیاین ریسپشن اعلام کنید که اومدین، کارهایی که قرار بکنیم اینا رو به اون بگم اصلا لوکیشن ما کجا هست. ولی اون پشت پدرام میبینید که یه سری اومدن چادر مادر زدن و این چیه؟ آتیش اینجا زغاله. زغال بهت میده؟ هیزم $20. سطل $20. آره. خب ما هیزم خودمون رو آوردیم و اونم ماشینمون. اینم احتمالاً دوستایی هستن که اومدن اعلام کنن که اومدن. دوچرخه هم بهت میده. اینم ریسپشنه و شاپ، مثل که مغازه هم داره. We're going to slide on the trees through a gate and all the way to the top of the hill, and you're going to sight some magic villas there. Beautiful. Okay. Short walk back down the hill takes the amenities, so toilets and hot showers in there for you, and then a short walk back through the park. It will take you to the barn where we can pull out animals. You can go see them at any time. گفت اونجایی که رزرو کرده بودیم چون خیلی بارون اومده ما نمیتونیم بریم، یه جا دیگه برامون اختصاص دادن زیر یه هلو. گفت من با موتور میام به شما نشون میدم کجاست، انیمال فیدینگ داره و این داستان ها. بریم ببینیم جامون قبلا اینجا بود، حالا اومده اینجا. بریم ببینیم در چه حالی هستیم و چه خبره. گفت که مامون میاد نه؟
نه گفت نگفت بارون میاد، گفت هفته میام پیش خیلی بهتون بارون اومده نشون بود. میدم. آره با همون میاد. آره فکر کنم راجع به بارون داره میگی. نه آره بریم. آفت گرید بشه. که هوا خوبه، ما آماده بودیم که آفتاب بشه، چادر رو میخوایم نصب کنیم بیچاره شیم، گرم باشه، هوا عالیه. هوا عالیه. اینجا هم خیلی خوشگله، قشنگ، شمال خودمونه، همه چی عالیه. تا الان عالی بود. هلو بیا بشین آقای داره میره. داداشمون داره جلومون میره. نه رفتیم اینجا دیگه. خب دوستمون داره جلو میره، ما پشت سرش، سربالای گازش گرفته که بهمون بگه که جای کمپمون کجاست. اینجا قابلیت های ماشین داره رو میشه. میخوام ببینم این همه پول دادیم این تپه رو میره بالا یا نه. واو عجب جایی. همسایه هم داریم مسکه. So I'm walking through to down so we keep all the animals. So the animals are all around there. There's deer. Where's the barn again? So just behind this big tree just over here. Yeah, got it. And Yeah. that's where all the animals and stuff will be. So Beautiful. if you need anything at all, don't hesitate to ask. No. Thank you. Thank you. enjoy- Thank you. enjoy Thank your you. stay. Thank you. نظرت چیه؟ نظرم عالیه. خیلی زیر خوبه. چه ویو درختی رو ویو رو گفت نگاه کن. بهتون زیر درخت جا دادم که فردا آفتابی میشه اشغال کنید. خیلی باحاله که پشمام. خوشگله. همسایه‌مون هم نیست. چقدرم کم باره این، چرا چادر نداره؟ چادرم داره. خب قرار شد که ماشین رو بذاریم اونجا، اینجا زیر این درخت چادر رو بزنیم و این لوکیشنمون باشه. نگه دیگه عقب دیگه، جای چادر چی میشه پس؟ چقدر خوشگله ولی اینجا خیلی خوشگله. من یکم می‌دونی- خوشحالم. ها؟ من خیلی خوشحالم. چرا؟ خوشحالم دیگه. چرا خوشحالی؟ حال میده. عشق جذابه من. در حالت عادی من فکر میکنم اینجا رو فقط به یه نفر میدادن، چون که یه دونه فایر پیت بیشتر نداره. خب میتونیم ازشون دو تاه، یه دونه پشتشه، دو تا، یه دونه اینور یه دونه اونور. بذار بیان حالا باهاشون صحبت با کی میکنیم. بیان؟ نیستن که. آها دو تا. خب یکیش میتونیم برداریم خب قاعدتا. الان نرو که پدرام، بذار بیان شاید استفاده میکنن. خب استفاده نه بکنم مال ماستی. خب بیا شروع کنیم خب دیگه. اول خیالم باید دوربین راحت. بیاریم. ها؟ اول باید دوربین بیاریم. اولین صبحونمون تو طبیعت. داغه مواظب باش. یالا. داغه مواظب باش. مشکل این لیوانا اینه که خوبه، مشکل نه، خوبیش از نظر من. دیر چیز میشه، خنک از میشه. نظر من خوبی، از نظر تو مشکله. چقدر نونه خوب شد. آره نونه خیلی خوب شد. خیلی جالب بود چون ما راحت هم بود، کار سختی هم نداشت. اصلا صبحونه تو طبیعت بعد سوسیس تخم مرغ باشه. صبحونه تو طبیعت باید با زنش بشه آدم. میدونم حالا با هر کی غذا رو میگه. با هر کی با زن و دوست دختر فرق داره. خب میدونم تو دوست داری با زنت بره، یکی دیگه با دوست دخترش بره. من هر کسی با هر کی دوست داره بره، ولی باید سوسیس تخم مرغ بخوره. سوسیس تخم مرغ خوبه. سوسیس جای خوشمزه است. بعد میدونیم اصلا من نظریم اینه که آشپزی‌های بیرون رو مردا باید بکنن چون زنها استراحت کنن. آشپزی تو خونم مردا باید بکنن چون زنها نباید کار کنن. ولی صبحونه تو طبیعت خوشمزگیش به سوسیس تخم مرغی چرا خوشمزه است؟ چون که شوهر آدم درست کرده باشه. آقا بال سر آدم، سایه سر آدم، همه کس من شوهرم. خب بگو ببینم پس از حدوداً 24 ساعت از اولین کمپ در استرالیا
حس و حال چیه؟ کمتر یا بیشتر؟ چی گفتی؟ کمتر از 24 ساعت دیگه. خیلی خوب بود جذاب بود. ولی بازم میگم خیلی زحمت داره. میدونی زحمتش وقتی مدل که سفر راحتی نیست. نه ولی زحمتش من فکر میکنم وقتی که وارد اینجا میشی و یه دقیقه میشینی بعد از اینکه زحمت تمام شد آره. همش تبدیل به هستی. لذت میشه. مثل بچه دار شدن انگار. همه چیز زندگی همش که همینجوریه. داری کار میکنی اونو میاری این چون خونه خودت که نیست، همه وسایل همش تو همه جمع و جوره. بعد که چیز میکنی همه کار رو انجام میدی، صبحونه رو درست میکنی میای میشینی تازه خستگی دم مثلا یه دراز میکشی میفهمی که عجب حرکتی. Ain't no problem big enough that I can't make it worse. Ain't no whiskey of any proof that I cannot outburn. You can say, hey, go to hell, but it done had its turn. Any place, anywhere out there that's been cursed, I've been there first. I showed up when it was a peaceful little town. A couple weeks and then the troubles tracked me down. And by the time the sheriff finally read me out, there were only ashes left across the ground. There ain't no problem big enough that I can't make it worse. Ain't no whiskey of any proof that I cannot outburn. You can say, hey, go to hell, but it done had its turn. Any place, anywhere out there that's been cursed, I've been there first. Across the country in a stolen pickup truck, made it to Bama when the sirens were catching up. Got 32 in pursuit until they crashed, and the tanker flipped and filled the road with gas. I'm the match. There ain't no problem big enough that I can't make it worse. کلی آهو داره. هم آهو سفید داره هم آهو ترادیشنال که اون پشتی است خالخالیه دارم به ما نگاه خوشگلی الان تو می‌کنن. مثلا اینجا منتظر چند غذایی کودکه. نداریم، ما غذا نداریم متاسفانه. خیلی بانمکن. این یکی نکن آهو سنتی ماست که به اون آره. عادت داریم. آهوی ما فرق داره با این. آهوی ما دیگه همونه دیگه. ما که دیگه البته آهو هم نداریم. آهوی ولی ما خوشگل تره. این دوستمون دیگه با اسب پیشی اومده اینجا. چرا؟ سگش هم آورده دیگه. بیا بیا اوی بیا اگه خواستم از همونا میخوردم. هست نمیخوام بخورم. اوی اوی باید چی صداش کنم؟ خانم آهو. جکسن اوه بیا اومد. جکسنشون اومد. جکسن کام سام علف. اینجا ما خوک داریم که خوکا الان آزاد نیستن. صبح میای به خوکا غذا میدی. حالا فردا ایشالله برسیم ویدیوشو بگیریم. اونور کوکابورا پارک. این همین کوکابورا یه پرنده سنتی استرالیا است. عکسش هم اونجا زده. بیا بریم جلو. اسم این کمپ سایت کوکابورا کمپینگ سایته. همونجوری که گفتم نزدیک سانشاین کوسته. این پرنده نماد خوشبختی توی استرالیا است. خیلی هم خفنه. یعنی بسیار پرنده شکارچی خفنیه و مثلا ما رو اینا رو هم کامل میگیره. حالا اگه شما خیلی دوست داشته باشین میتونین عروسیتون هم اینجا بگیرین. این ونیو رو این سوله رو برای عروسی واسه عروسی اجاره میدن. شما هم میتونین عروسیتون اینجا بگیرین. چه گوسفندای پشمالویی داره. این چی میخواد به من بده؟ این آقای گوسفند من میخورم نمیخورم دوست نداشتم. اون اومد اینا رفتن دیدی؟ از بالا بده بهش. نه از پایین بده. خب چرا کر میریزی؟ بی پایین. شوخی نیست که زندگی سختی داره. پایین. هیر تشکر کن. مرسی. نداره. مرسی تو خیلی قشنگی. اوه
اوه در اومد. کلش در اومد. سرت چرا در خب بردی؟ گیر میکنی که. برو تو. بذار یه سیب بدم حالا که در اومدی تا اینجا. این اگه بیاد بیرون با شاخاش معده منو میتونه پاره کنه نه؟ ببین نگاه کن میرم اونور. این نمیذاره بقیه غذا بخورن. نگاه کن الان میرم به این بدم. این چرا پشماش اینجوریه؟ چرا پشماشو کوتاه نکردن؟ این مال تو نیست، مثل که این نمیخوره. اون یکی رو دیدی مثل پادشاه بالا نشسته؟ حاجی من نگران اینم این کلش گیر کرد اینجا. بابا این چی شد؟ کشید. میدونی میخواد چیکار کنه؟ میخواد پرت نشه بیرون که نتونه برش داره. شورتی که چرا اینجا بیزونی؟ چقدر خوشگله. رنگش خیلی قشنگه. میخواه ورش داریم. این مسیری هم که این پشت میبینید یه مسیر پیاده روی کلی میره بالا کلی میاد پایین 2 ساعت رو دیدن طول میکشه و مسیر خاکم خورد تا آخر خورد خاکش در آورد پرت کرد. خب برو پایین دیگه همون کافیه. این زیر گلوش چیه 2 تا دونه اینا داره؟ نمیدونم من دیگه اونقدر دامپزشک نیستم. من یه دونه دامو دارم واقعا شاخاش ولی اگه بزنه میزنه. سر به رسوایی زند. اگه بزنه زده. ولی من احساس این بدبخت اینجا گیر کرده. البته حالش بد نیست به نظر میاد ولی با بلد این اگه بلد نبود نمیاد بیرون. خب من نگران بودم که این گیر کنه ولی خدا رو شکر فهمون گرفت و رفت تو. یکی اومده به این بچه ها غذا بده. کاش ما هم غذامون نمی آوردیم نوشته بود غذاتون بیاریم بهشون بدین که خب همونجوری که بهتون گفتم اینجا کلی خودچه هندی داره و همشون اسم دارن. شجرنامه همه رو گذاشته. اسم این زبراه. توست، زبرا، کاستارد، بودها، عسل. عسل هم داره؟ عسل هانیه دیگه. هانی. بقیه‌شون هم اون تو هن. نمیبینی شما؟ اون زبراه. وای خدایا فکر کن. یعنی طرف یه زمین داشته با متر. همینجوری دور میبینین این کاروان پارک ها و کمپرها پارکن و هیچ کس هم به کار کسی کاری نداره. برای اینکه یه زمین نامحدود داشته احتمالاً بزرگ. نامحدود که محدود هم هست ولی چند بزرگه. تا تپه داشته. فکر کنم 17 هکتاره. بعد چند تا اینجوری تپه مپه داشته. بعد اومده حیوان گذاشته. بعد اومده به برزیاش برق کشیده. بعد اومده تبلیغات کرده. بعد آدما میان مثل ما اینجا چادر میزنن میمونن. هوا اینجا خیلی خوبه نه سرد نه گرمه. یعنی اگه تو آفتاب باشی گرمت میشه. آره تو سایه‌اش اصلا ما دیشب بگیر راستش نیدیم. آره دیشب خیلی دیشب داشتیم فکر می‌کردیم که بود آتیشم روشن سرده. آره پگاگی سرد شده بود. خیلی خوبه. تجربه اولمون از کم. بده. چقدر خوشگله. همش اینجوری کوه و باید ببین اهل این کارا باشی دیگه. اگه نباشی آفتابش و سرماش و صبحونه خوردنش و شب خوابیدنش و همه چیش میره رو مخت. من خیلی دوست داشتم یه سری تشکمون رو باید عوض کنیم. سایه‌بون میخوایم ما چون الان توی چادر فقط سایه داریم. اگه بیایم بیرون از چادر هیچی نداریم. اون سایه‌بون بزرگه رو میخوایم که زیر اون بشینیم صندلی مندلیمون اونجا باشه و یه سری باگای این سری دستمون میاد. سری بعد درستش میکنیم. تو اصلی تو چقدر چش دارم. من هیچی ندارم بدم بخوری. میگن چشای طرف چش آهوه. این شاخاش داره در میاد میبینی؟ چرا؟ آها. خب چون تازه شاخاش داره در میاد دیگه بچه هست. چرا الان باید در بیاد؟ کی در بیاد خب؟ شاخ مگه باید اصلا داشته باشه حتما؟ نه از شکم مامانش با شاخ در میاد. راست میگه یه چیزای جوونه زده. ببینم تو رو. یعنی تو اینو نمیدونی که آهوهای نر ماده گوش دارن نر شاخ دارن؟ به قرآن نمیدونم. یعنی اونی که شاخ داره مرده؟ با اجازت. بله. خوشگلن که چشاشون خیلی قشنگه. کلا تو حیوونا از به غیر از انسان. ببخشید. سایه‌بون هم دارن که بخوابن این زیر. چه رسیدگی بهتون کردن ها. عشق کن. غذا میخواد. غذا بده. برنج بده. چی داری بخوام؟ من شوخی دارم. به چه درد میخوره جز قشنگی؟
بیشتر از من به درد میخوره تو به طبیعت. چه درد میخوره؟ مالکا نوشته نه شیر داره. نه نوشته، خاصیتش ننوشته. نوشته بهش چی بهش بدین؟ میوه و سبزیجات و نون و پاستا. آفرین. گوشت ندین، گوشت و پیاز و شیر و پیاز و اینا رو ندیم بهش. $10,000 بیو سکیوریتی فاین جریمتون میشی. آره این خونه رو میتونی اجاره کنین، کابینه اینم همه همینطور چی هم دخترم داره. فکر کنم شبیه 750 بود تو تعطیلات. اون دخترم داره این یکی رو تمیز میکنه. بالش فکر پتو کنم اینا 14 سالشه کلا. پتو متو براش میذاره. آره کلا خوش ذوق بود هر کی این کاری کرده. واسه یه کتابخونه مثلا درست کرده، همینجوری نمادین. دوباره اینجا یه دونه نمادین چه کتاب توشه؟ میدونم، منظورم کسی خیلی استفاده شاید نکنه. این ور دوباره چوب سگ گذاشته واسه این چوبا رو ورداری بندازی واسه سگت بره بیاره. ما زمین اصلیمون که قرار بود این ورم نشون بدم بعد دوباره. اینجا هم که شیر ایریا، یعنی یخچال و مایکروویو و توستر و سایه و لامپ و برق و از این چیزا داره. احتمالا آبم داره. میزم داره، آبم داره، آره همه چی داره. ما اول قرار بود که اینجا کمپ کنیم دم این آسیاب بادی، ولی گفت که زمینش شل بارون اومده نمیتونیم برین، ولی اینجا بود. حالا جامون عوض شده. خب خانم پگا جایی تشریف میبرین؟ دارم صورتمو پاک سازی میکنم. پاک سازی میکنی؟ اصلا نه نورانی میشی خداییش. الان فهمیدم، به تو هم الان میدم. این چیزه رو زدم به پوستم، تونره به خودش سیاه در اومد، زغال. همون 3 درجه روشن شدی. خجالت بکش دیگه. به خودش این مامان روشن شدی. مامان اوشین خیلی پوستش روشن بوده. همه میگن مامان اوشین. من خیلی باشون. خب تو میگی الان تو واقعیتشو بخوای من اصلا اوشین نمیدونم چی هست. وقتی میگن مثلا خیلی پوست طرف روشنه مثل فقط یادم یه خانم ژاپنی بود که خوشگل بود. باشه. مامان اوشین نه خود اوشین. ببین واقعا بعد میدونی که وقتی تو ایران پخش شد داستانش عوض شد اوشین. آره. دوشین یه خانمی بود که کار میکرد. حالا مهم نیست هر چی بود، ببخشید من سوال کردم. ولی کلا توی این لایف استایل کمپینا پوست آدم خیلی خوش میشه. بله. الان می‌خواستم به تو هم کرم بدم. اکاش ما هم یکی پوستمون پاکسازی میکرد. اول با تونر صورتتو پاک کن. بعد صورت نیاز پاک کردن داره به این قشنگی. اوف. میدونم قشنگی. بذار من اینو بذارم اینجا. بالاخره آتیش بازی کردی، نمیدونم. آتیش بازی اصلا آتیش بازی سالونو. نگاه چه وضعی الان با حتما فیلم میگرفتی. دیگه همینه دیگه، الان تایمش بود. آره بی بهت کرم روشن کنندش ریخت بیرون. چپه کردی رو موکت. برو این گرونترین موکت تاریخه. هیچ وقت موکت اینقدر گرون نبوده. سلام چطوری؟ خب چرا اینجا این شکلیه؟ آقا من یه عکس گرفتم، بذار نشونتون بدم. هی از جانوران درنده و غیر درنده تو استرالیا میپرسین. من خودم الان موندم که فردا قراره چجوری با این سر کنم. عنکبوتو ببینید، میبینید؟ ببینن آره. پشماشو ببینید، عنکبوت خیلی پشمالو. عجیب غریبه. بعد جالبه که امروز نبود اصلا عنکبوته، یعنی یه ورش به چادر ماست. چادر رو بخوام جمع کنیم. داشتم میگفتم چون که آتیش روشن میکنی، تو آفتاب میری، چوب جمع میکنی، تو طبیعتی بیشتر باید مراقب پوستت باشی. 1 2 اینکه چون که خیلی زیبا هم خیلی زیبایی. نه ما چون که ممکن بود بارون بیاد بیرون، شب همه چی میاریم تو. همه این بارون هم نیاد چون شبنم. صحبت کن گلم الان دیگه از مغز من چیزی میکشی بیرون. الان بهت نشون میدم چه شکلی میشه. فقط دارم پوستتو پاک میکنم دردم میگیره. بعد من پوستم حساسه. آره الان اینا رو آوردیم تو که چون شبنم میزنه. صبح شبنم هم میکنم داره بزنه، واسه همین خیس میشه، واسه همین چیزای پارچه‌ای رو آره میاریم تو. بعد ما به یه نتیجه رسیدیم فردا صبح ما یکم ملات بزنی به این خشک داری میکشی. نه نکن واسه خودت هی نگاه کن. این چیه؟ اینا کن. از پوست تو در اومده. کم ملات زدی. قشنگ بزن تا احساس میکنم اینجا هنوز سمزدایی نشده.
خب من کل کله هم باید اینجوری سمزدایی کنی. کل کلاتو دیگه برو دوش بگیر. پوست اینجات مهمتره. پوست اینجاست. چرا؟ نمیدونم تو چشه. حالا خب خوشته. کل کله من اینجوریه که تو چشه. ما فردا بریم خونه. فردا صبح چقدر زود گذشت. ما کروز 3 شب رفته بودیم. بچه‌ها که با ما هم میدونن. تو کروز هی اینجوری میکردیم. خب چرا چیکار تمام کنیم؟ نمیشه؟ خب الان چیکار کنیم؟ خب فردا چیکار کنیم؟ ولی اینجا تو این سفر اصلا نگفتیم فردا چیکار کنیم. خب چرا نمیدونم. ما حتی در یه مرحله به این نتیجه رسیدیم که بریم تمدید کنیم یه شب دیگه. آره حیف که اینجا الان دم سال نوه همینجوری پره. همین لوکیشن این وسط سبزیجات یعنی وسط طبیعت وسط ناکجا آباد. وسط ناکجا آباد. بعد از اینکه ما بریم یکی میاد جای ما و کمپ میکنه. خلاصه ما فکر کردیم که برای این بساطی که ما ستاپ میکنیم روز اول که خسته چیدنیم درگیر چیدنیم. بله. روز آخر که داریم جمع میکنیم. بله. یه روز میمونه ما یه شب امروز کلا مفیدمون بود. ولی خیلی خوش گذشت. یعنی خب داشت میخواستم همین از شما بپرسم که نظر شما راجع به اولین کمپ در استرالیا، اولین از 1236 امین کمپ 1236 تا قراره کمپ بریم. من عددش اینجا میگم که به شما قول دادم 1236 تا. نظر چی بود؟ چطوری میتونیم بهترش کنیم؟ چجوری؟ من فکر می‌کنم ما خیلی تحقیق کردیم در مورد چی بخریم، کجا بریم، چه جوری سفر کنیم. با توجه به تحقیقاتی که کرده بودیم باید هم این نتیجه رو میگرفتیم. هم خیلی راضیم، هم هر چی می‌خواستیم بود. و مسئله مهم اینه که با آگاهی داستانمون رو درآوردیم. مثلا ما فهمیدیم این تشک برای چادر ما خیلی بزرگه. این تشک از تخت خونه ما هم بزرگتره و لزومی نداره این باشه. مثلا پمپمون باید عوض شه. پمپی که چادر رو باید میکنه پمپمون اونقدر قدرت نداشت که اینو کامل مثلا من باز لباس کنه. گرم نیاوردم چون مثلا همینو می‌خواستم ازت بپرسم، یکم تیشرت وسط بزرگ نیست؟ بریز تو زیرش خودم دارم و میخواد زیرشو دیگه نشون ندی، زیرترشو؟ زیرترشو که نشون نمیدم قاعدتاً، ولی خواستم بگم که زیر داره. متوجه. میخوام منم زیرش نشون بدم؟ نه نمیخواد زیرش نشون بدی. خلاصه خیلی خوش گذشت. 2 شب آتش بازی کردیم، قشنگ چای زغالی. ما اینقدر غذا خورده بودیم که واسه امشب شام هم آره. آورده بودیم ولی دیگه شام نخوردیم. امشب ماهی داشتیم و دیگه گذاشتیم توی یخچالمون موند. خیلی خوش گذشت. به نظر من هر هفته باید این کار رو انجام بدیم. اصلا مغز آدم ناکن مثال اشتباهی بزنم ریست میشه. آره. می‌خواستم یه چیز نکن. آره. خیلی آروم ریلکس غذاهای پیش دست مثلا ببخشید استیک بسازه. از زندگی میای بیرون تو طبیعت رو سرعت زندگی رو کم میکنی. آره رو آتیش بهتون توصیه میکنم. ما که واقعا فکر میکنم تو حجم سنگین سفر کردیم، این مدلی که ما اومدیم خب دوست داشتیم اینجوری بیان و خیلی چیزا اسپانسرمون شدن. بچه‌ای که میدونن مثلا این تخت و مبل و خیلی برنده با همون همکاری کردن به خاطر اینکه یوتیوب داریم و اینستاگراممون خب بالاخره تبلیغات میکنیم و از کوچیک‌تر شروع کنید برید بزرگتر. فقط بیاین تو طبیعت یه چای زغالی بخورید، بوی آتیش، بوی طبیعت، بوی غذاهای و همینجوری مشغول شید. خیلی راجع بو صحبت میکنی بعد من خودم کنترل میکنم. نه بو نه، حس. آفرین آره. آفرین. چون راجع به بو صحبت‌های دل من زیاده. صحبت میتونم تا صبح با بچه‌ها، من و بچه‌ها، یا یه طرف تو یه طرف. یعنی چی میگی؟ هیچ همجوری. خلاصه عطر گل و سوسن و یاسمن آمد. ما تو این ولاگ سفرمون خیلی کم براتون صحبت کردیم. آره ما قرار بود خیلی صحبت کنیم براتون. آره ولی تو مرحله اولین کمپ معمولا آزمون و خطا داریم، وسایل چون خودمونم نمیدونستیم داریم چی میشه، کجای دست داریم. مثلا همه چیمون نو بود، آنباکس میکردیم، میچیدیم، همش وقتی ذهنت درگیری که من بعد با این چیکار کنم. بعد ما تایم خیلی زیادی و صرف جابجایی کردیم. آفرین. یعنی ما چادرمون اینجا بود اونو بزنم چون سایبون نداریم، بعد یه سایبون ابتیا کنیم، با سایه حرکت میکردیم. آره. یعنی از ما یه تایم لپس میگرفتیم داشتیم دور چادر رو میچرخیدیم. یه بار میز گذاشتیم اینور، یه بار میز گذاشتیم اینور، کلمنی که دست میشوریه یه بار بذار این کلمن نه اون مخزن آبمونه، یه بار بذار اینور یه بار بذار اونور. در مورد دستشویی تو طبیعت سخت اینجا البته کمپ سایت ما دستشویی داشت، ما هم از دستشویی اینجا استفاده کردیم مخصوص اینجا. خب تو واسه این دستشویی و آب و اینا پول میدی دیگه. هم در طبیعت دستشویی کردیم.
خب خوب بود، مشکل خوب نداشتیم. بود. وقتی میای طبیعت رها کن، برو روی اون گوشه موشلا با دستمال مرطوبی، دستمال خشکی. ببخشید ما راجع به مسئله صحبت میکنیم. یکی از ملزومات سفر به این صورت بیله. با بیل زمین رو میکنی، بابا حالا دستشویی همه رو توضیح می‌کنی؟ ندی؟ میریزی روش. آره بیل خیلی خوبه. آره. بیل خیلی خوبه. بیل خوبه، میتونی با بیل همسرت هم به قتل برسونی. تبرم انقدر بزنی دارم. تو سرش تا تبر بمیره. یه دونه میذاره. الان که یوتیوب به خاطر این جملات بعدی همسر که گلم، من همسر تو هم، تو هم همسر منی. خب. تو گفتی میتونی با بیل همسر تو من ایده من بود. خب تو میخوای منو بزنی، من که گلم تو رو میپرستم. آفرین. خلاصه ما بریم بخوابیم، من نمیخوابم. ادامه ویدیو میریم سراغ جمع کردن چادر. به نظرت جمع کردن این ستاپ و چیدن تو ماشین چقدر طول میکشه؟ مهم نیست چقدر طول میکشه، میای چالش بذاری؟ مهم اینه که قشنگترین و جذابترین کار جهانه. بله. چی از این بهتر آدم ماشین چی بچینه با وسایل خوشگلش. یه نکته دیگه بهتون بگم، 2 تا بالش آوردیم، بالشای رو تخت خونمون، یکی اینقدر بالش مهمه. نه با باد چه؟ میکنی میذاری آها. اونجا، میذاری اونجا بادت هم بالش. هر بادی ازت میاد بوداره. یه بار دیگه باد کن. مسواک زدم بوی چی؟ نه صدای نه قربونت برم. من باد خاصی میاد. نه باد خاص. باد خاص ای داریم. باد شورت برخیز. چقدر ولی نور پردازیمون خوشگله، خیلی دوستش دارم. تازه اومدین؟ نه الان داشتم نگاه میکردم یه دستشم افتاد، چقدر خوشگله. سقف چادر ما رو دیدین؟ یه بار تو ویدیوی یوتیوب از نزدیک بهتون نشون میدم سقفو. مسجد نصیر مسیره. خیلی خوشگله. ما چه نوری زد تو این منو مرطوب کردی براق از اون برم نور. دیدی چی کار کردم باهات؟ حیف نبود روزنه‌های پوستت امشب که میخوای بخوابی اذیت شه؟ تو کمپ هم آدم باید مراقبت کنه. روزنه پوستم اذیت چه؟ روزنه‌های پوستت من نمیدونم هرچی. کرم خوب برات زدم. کوچولو همه لوازم آرایش همه چیز ضد آفتاب کردم این تو. تنها چیزی که این مرد نمیزنه ضد آفتابه. همه چی میزنه، تریاک مریاک اینا، ضد آفتاب نمیزنه. هی میگیم میره تو چشم میسوزه. آخه میدونیم چی میشه؟ من واقعیتش وقتی ضد آفتاب میزنم و خب من عرق زیاد میکنه کلم، میاد پایین همینجوری ضد آفتاب میره توی چشم و دیگه اصلا چشم باز نمیشه. پیگاه ویدیو رو ترک کرد و خب من فکر میکنم ما بریم دست منه. من فکر میکنم که بریم بخوابیم. تو برو بخواب، من با بچه‌ها هستم. شما خنک خیلی حال میده. خیلی خورن انگار مثلا 3 تا کولر زدن. خیلی حال میده. ما پنکه هم با خودمون آوردیم، پنکه خیلی استفاده ای نشد ولی ظهر یه جوری گرم بود که گلم آفتاب افتاده بود روش. آفتاب عین ذره‌بین شده بودیم تو. آره. بنا زود پس. خلاصه بریم بخوابیم، صبح پاشیم وسایل رو جمع کنیم بریم تا کمپ بعدی. بی صبرانه منتظر کمپای بعدیم. از این به بعد هم چند شب میگیریم؟ چرا ناخن فشار می‌زنه؟ از این به بعد چند شب میگیریم؟ 7 3 شب. 2 شب کمه. 2 شب 1000 شب نمیشه. 2 شب که 3 ولی شب واقعا بالا. 2 شب کمه. آره. واقعا کمه. من الان اینجا میخوام بمونم که از شبم. آقا اینو ببخشید من معذرت میخوام، این ویدیو رو میخوایم تمام کنیم. دیشب ما نصف شب ساعت 4 رفتیم پا شدیم رفتیم بیرون. حالا اگه امشبم پگاه قسمت کنه ما رو بیدار کنه. آدم بالاخره ساعت 10 جیش نه ساعت 10 چای میخوره 4 صبح باید بره دستشویی. آره حالا لطفا به خاطر بچه‌ها شده یه بار 3 و 4 صبح دوباره زنگ بزن. بگیر. نه اصلا 4 صبح میخوام برم جیش کنم، موبایلم روشن کنم، این دوربینم روشن کنم. من روشن میکنم تو روشن نکن. اون مزه فقط جیش منو گرفته. من دیگه فیلم برداری یادم میاد. من یادم میگم نگران نباش. آسمون اینجا ما آسمون قشنگ زیاد دیدیم ولی آسمون اینجا یه دست ستاره اصلا پشم ریزون بود. بعد اینجوری آسمون نگاه میکرد اینجوری شهاب سنگ شهرام سنگ. خوب شد جیش من باعث شد ما اون ستاره ها رو دیدیم. ما واقعیتش وقتی خوابیده بودیم از اینجا نمیتونستیم از سقفمون میتونستیم ببینیم ولی خب پگاه وقتی خوابه دیگه. یعنی من رفتم از چادر بیرون نگاه کردم کاغذ دیواری کردن آسمونو. حالا ایشالا که نشونتون میدیم دوباره. براتون فیلم میگیریم. حالا اگه منم جیش نداشتم قبل خواب میتونی بری فیلم بگیری. یه چیزایی هست ساعت 4 نصف شب صبح بیشتر میشه. 4 صبح نه شاید 3 اینا. ساعتتو تنظیم کن. ندارم دیگه. ببینم
آره نه الان دقت کن ندارم. الان نداری؟ تو چشای من چیزی میبینی؟ نه الان نداری 3-4 میاد. بریم بخوابیم تا فردا. الان موضوع دیگه راجع به غیر از من چه میدونم در مورد کندن و دستشویی بزرگ و جیش زم صبح و مراقب خودتون باشین. شب بخیر. بای بای. خب تعریف کن ببینم صبح چی شده؟ کی حال داره این همه وسیله رو جمع کنه؟ صبح پا شدیم دیدیم که چادر خیسه. چادر شبنم زده، شبنم و چادر زده. با چادر خیس هم نمیشه جمع کرد. اوه خودت دیدی؟ چرا؟ سرشونات سوخته. بعدم سوختی ها. من زیبا هم در هر صورت. یعنی تمام این جاهای چادر خیسه. اینجا همش خیسه. این بعد وایسیم خوشه بعد جمع کنیم. شیشه ها که حالا دستمال میکشه آدم. I wish I knew the road to you. I don't care how far, I won't stop trying. I wanna be right where you are. اولین کمپ خانواده آقا ماشاءالله به پایان رسید. موفقیت آمیز بدون خون و خونریزی و درد مثلا من فکرم اره‌ای میفته رومون، تبری خرسی بهمون حمله میکنه. از چنگال عنکبوت‌ها جان سالم به در بردیم جفتمون که باید هم میسوختیم. طبیعت سوختن داره، دست شکستنک داره. من میدونیم ما مشکلمون اینه که اینجا آنتن نداره، اینترنت هم نداشتیم و اینجا اینترنت هم نداریم و اینجا الان نمیدونیم. من اصلا نمیدونم، فقط فکر کردم پیچیدم دست چپ. الان دارم چون اومدن اینوری رفتیم حالا برگشتن داریم اینوری میریم و بهتر بود که لوکیشن رو از قبل دانلود کردم، همه چیو کردم ولی نمی‌تونسته بازم. اینترنت نداشت. خیلی خوب بود که اینترنت نداشت، کلا خیلی خوب بود، ولی واقعا جمع کردن از پنگ کردن سخت‌تره. چجوریه نمیدونم، هیچ کدوم سخت نیست. 2 ساعتی باید زمان بذاری تو آفتاب وایس جمع کنی. یه تیکه از یه پروسس دیگه. در نظر داشته باشید که مدل راحتی از سفر نیست، خیلی لذت بخشه. من قبلا هم گفته بودم اگه طولانی تر بود ما 3 شب اینجا میموندیم، اینقدر جمع کردن و پنگ کردن نزدیک هم نمیشد. آره. و اینقدر سخت نمیشد واسه ما که سخت نبود. خیلی سریع. ما فکر می‌کنیم طولانی تر از این حرفاست 2 شب، ولی 2 شب واقعا کمتر از این حرفا بود. خیلی کمتر از این حرفا. واقعا کم 3 شب بعد تو کمپ بمونی. اون مدل کمپ ما یه وقت میاد یه نفر سقف ماشین میده بالا، همون بالا میخوابه. ماشینه همه. آره 20 ماشین. آره یه ذره هم جاده رو بهتون نشون بدم، بهتون بگم که ما داریم میریم خونمون. 2 طرف اینجوری دشته، تمام انواع و اقسام حیوانات مختلف. الان سر راه میخوایم بریم گاوای خوشگل، یه شهر خوشگل براتون ویدیو بگیریم، منلی. آره یه شهر خیلی خوشگل توریستی هم سر راهمونه، میریم براتون فیلم میگیریم. خیلی خوش گذشت. بعد دیدی میگن بعد از سفر آدم 2 روز باید بره استراحت کنه. آره بعد از کمپ باید 4 روز استراحت کنی. بله. خودمون کثافت، ماشین کثافت، ماشین نو کثافت. خب حالا با هم دیگه بریم ببینیم این شهر جدید چه خبره. شهر بسیار تاریخی و قدیمیه، نزدیک سانشاین کوست، منلی. خیلی هم خوشگله. جاتون خالی، ما هم می‌خوایم بریم، صبحونه بخوریم. این پشت نشون بده گاوار نشستن. آره. بریم ببینیم. بریم. بریم. بریم.
میگم مسیر پر از گاوه، پر از دشته، پر از باغ میوه همش و بسیار زیبا. بریم این شهر توریستی رو هم سر راه نگاه بندازیم و بریم خونه بخوابیم؟ میخوام واسه کمپ بعدی آماده شیم. بخوابیم چیه؟ اوه. خب اومدیم شهر منلی سر رامون. پدرام صبحونه نخورده، منم نخوردم، دیشبم شام نخوردیم و خوابیدیم دیشب کلا. اینجا غذاهاشو ببینید چی داره. گل کلمه پخته با چدر اسموکی نمیخوای؟ این شهری که بهتون گفتیم سر راه اومدیم توریستی توره. خیلی شهر باحالیه، مغازه‌های خوشگل داره و ما دیشب صبحونه نخوردیم اومدیم اینجا. تو نوشیدنی نمیخوردی؟ میدونی از اینو بخورم این چیه؟ حلوه. نوشیدنی نمیخوردی؟ خب آقا یکی از غذاهای یکی کردیت کارتشو گم کرده نوشتم ما پیدا کردیم بیام بگیم. میگه گم شده. یکی از غذاهای سنتی استرالیا این پای چی میشه؟ کارتت کار نکرده بود دوباره صدات کردن. خب پای میشه چی؟ پای دیگه پای. آره. مثل پای سیب. آره این پای پنیر و بریسکت روست شده و فلفل هالوپینوه. بخور چجوری حالا؟ یه گاز بزن. من نمیخوام. من صبح به جای قهوه و چای اینجور چیزا رو نمیتونم بخورم. اول بسم الله. خیلی خوبه. بیا. چه جا؟ یه گاز بزن اصلا نمیخورم. بافتش عالیه. خدا نمیخورم. چقدر بانمکه اینجا، چقدر لایبه. یه میذاره با هم اینجا قدم بزنیم دیگه بعد بریم خونه. پگاه خانم هم مثل همیشه موکاشو گرفت. خیلی داغ صبح با نیست؟ قهوه بعد شروع کرد. نه اصلا داغ نیست. سه ساعت تا خونه راه داره. جدی اینو دوست دارم ولی 129 تاه توی این مغازه. بعد مرغ و خروس هم دوست دارم. نگاه کن اینو یه عکس بگیر برن. الان داری جدی میگی داری شوخی آره میگی؟ واقعا نه اینو میخوام. خب بیا همینو بخر خب. نمیخوام. 129 دلار و پای من 3 برابر اینه. خب سایز داره بابا. جای دیگه این نوعن همشون. اینو این نمیخوای؟ برند کلاس الان. آره این برند کلاه منه. دقیقاً. 89 دلار قیمتش خیلی خوبه. نه رنگاشو دوست ندارم ولی یه دونه از این بلنده اینجوری‌ها میخوام. خب یه سایز اینو بخر دیگه. نه خداییش میشه اینو واسه من بخرین؟ عین من بذار رو میز قیافش. کارت پدرام. واقعا بیا اینو واسه من بذار رو بخر. میز کارت. چقدره؟ 28 تا. یه دقیقه بیا اینجا. من کارت دارم. نرو. شما که میخوای ادایی بری کمپینا خب. اینو باید بخری. برای چی؟ این آسیاب قهوه است. من فکر میکنم خیلی از وسایل اینو بهش هدیه دادن چون همش عتیقه و چیز میزه یا خودش رفته مثلا کالکت کرده بعد دیگه اینقدر کالکت کرده. پدرام یه برادر داره چیز میز کالکت میکنه آقا پیام. اینقدر چیز میز کالکت میکنه دیگه فکر کرده خب چرا نفروشم. یه قیمت فضایی رو تک تک اینا گذاشته. مثلا این پیش دست چی میگن؟ زیر فنج نلبکی 18 دلار. قیمتاش خیلی بالاست هر چی که داره ولی هر چی که داره یه دونه است. دیگه ازش پیدا نمی‌کنه. اینو نکن. احتمالاً این ایرلاین دیگه نیست. ترانس. من دیگه نشنیدمش. الان این ایرلاین وجود نداره. عوض شده حتما. ولی احتمالاً یه روزی بوده. نه چون... پس نبوده. آره دیگه الکی اسم نمیذارن که. مثلا تو الان اینو نگاه کن. برای تو یه جوریه. من واسه من یه جوری نیست. من اینو می‌خرم. من میترسم درش بکنم جن بیاد بیرون. اومد بیرون. نیدی؟ واقعا کار دسته ها. خیلی قشنگه. یا مثلا خب واقعا خیلی دوست دارن اینو. درسته فرق سرش ترک خورده ولی واقعا هرچی داره. مونالیزای استرالیایی نمیخوای؟ جایی که من میبینم هنوز تو استرالیا روزنامه دارن خیلی عجیبه. ما واقعا خیلی وقت روزنامه ندیدیم. بعد جالبه که مجانی هم هست. آره و نکته جالبش اینه که همه اینا ناکن نوشته locally sourced goods یعنی تمام اینا حدوداً از لوکال این محله در حالت ایدار. اگه مواد خوردنی و اینا باشه دیگه. اینه که الان فلاسکه. آره. ولی جالبه روزنامه منم اون سری هم که اومده بودیم این شهره به نظرم اومد که هنوز مردم الان مثلا این گل فروشیه. مثلا اینجا ماسوله ماه. شیشه مربا میخری استفاده میکنی میاری میذاری اینجا. اینطوریه جریان. میاری پس میدی بهشون. این سوپر میوه آقا داووده. آره سوپر میوه است و گل و گیاه. جالبه. تنوع محصولاتش جالبه. عسل خیلی خفنی دارن اینجا. آره.
چقدر سوال توش. میدونی چیه؟ قدیما قبل از اینکه این هایپر مارکت ها بیان اینجوری بود همه چی جریان. محلی بوده. این ماشینش گوگلیه. آره از این ماشین ویدیو گرفتم. آره با نمکه تا صبح همینجوری. و اینجوری هم باعث چون میشه که که با پاساژ ها متفاوته، مثل پاساژ نیست. حالا هوای هم بیزینس لوکال رونق میگیره، یعنی همین یه- که شهر از بین نمیره. یعنی یه بوتیک زده این وسط، شیک و مجلسی. آره دارم چند تا رو زیر نظر میگیرم. یه 20 هکتاری بر ما بگو بذارن کنار. عکس خونه هایی که هست چند هکتاره، قیمتش چقدره. مثلا این 1,585,000 تا. ولی بحث اینه که متراژ اینا چون نشونستیم در بیاریم، نفهمیدیم چه متراژ 142 ایکرزه، یعنی چی؟ یعنی هکتار. یعنی 14,000 متر مثلا. باید تبدیل کنیم اینا، یه جوری مثل ما متر نمیگن، مثل که دارم میرن خونه بخرم. مبارکتون باشه. ولی میبینه قیمتاشون هم انقدر زیاد نیست. به خاطر اینکه وسط ناکجا آباده، خوبه سیتی دیگه، نیست که. باحاله دیگه. باحاله برای من و تو باحاله، ولی خیلی عاشق شهرن. شهر مدرن. من میخوام برم یه جای زمین باشه این مثلا بچرم. میدونی مثل چی میمونه؟ مثل چی میگم نمیدونم، یه شهر غیر شهری مثل ماسوله. ماسوله خب خیلی توریستیه. آره. الان ماسوله خیلی گرونه، ولی بله. زمینای بزرگی هم، به شرطی که یه کاری باش بکنی. مثلا گاو بیزینسی، بگیری، آره گاوی بگیری، اقامتگاه بومگردی بزنی. من اقامتگاه رو هستم. منم سویتای هستم. خوشگل بزنی، به خدا 4-5 سال عمرتو بذاری سویت بزنی، اجاره بدی، پارشی بعد به خاطر بیهجه‌ای بیان ببندنت. مثل ایران. من همچین چیزی من گفتم اینجا میبندن. بله اینجا مردم راه میرن یا باید قهوه دستشون باشه یا غذا یا سگ. یا بچه. همین این فرهنگه. صندلیارش گوگلی هست. بله نکن این شکلی بیزینس رو نگاه کن، یه دکه زده. هات داگ ما چرا اینقدر نمیخوری؟ بیزینسی شدیم؟ یه چیزی نمیخوری بخوری؟ فقط میخواد بخوره. بابا من همین الان داشتی گشنمه. میخوردی. یه اینقدر چست مسخال چیز هر دادیم بعد چی از که اون بود. همه کار. بسه هر چی که بود همون کافیه. اینا رو که ببینی هیچی نخوردن، یه قهوه میخوره تا شب. تو دیگه به منه بخور. هیچی نمیگم. اگه این کلمن نیاد تو دهن ما بتونیم با شما خدافظی کنیم. رفتیم یه دوری هم زدیم و یه غذایی هم خوردیم. تو نذاشتی من غذا بخورم، خوردی دیگه، سرم تو درد دوربین گرفت هست. غذا نخوردم. الان میخوام بریم رستوران وایسیم غذا درست غذا. چی هم ساندویچ ماندویچ رفتیم دور زدیم شهر رو دیدیم. مثلا میدونم به صبحونه نخوردن حساسم. و همین دیگه. خیلی جذاب بود. آقا به کمپ اولیت از 10 چند میدی؟ 11. ماشاءالله بزن قدش. با توجه به تجربه اول ترکوندیم. گفتم به 1236 تا کمپ میخوایم بریم، این اولیشه. 1235 تا دیگه مونده. عکسای یادگاری از هر کمپمون میخوایم داشته باشیم. بله. کالکشن کمپامون. بله. بریم جلو، با ما همراه باشین. شما رو خیلی دوست داریم، شما ما رو خیلی دوست دارید. رابطه دو طرفه است، من شاید ما رو میدونم. دوست، ولی خداییش ما الان فکر میکنم یه هفته است که تو یوتیوب ویدیو نذاشتیم متاسفانه و واقعا دلمون برای شما تنگ شده، یعنی برای کامنتاتون. اینترنت نداشتیم. 2-3 روز قبلش هم داشتیم جمع جور میکردیم. باور کنید تا این کاری که ما کردیم و انجام ندیم متوجه حجم کار نمیشید. نمیتونستیم که اصلا ویدیو هم این وسط بگیریم، چون فقط داشتیم کشف میکردیم، وسایل آنباکس میکردیم، امتحان میکردیم چی خوب بود چی بد بود. ولی دست پر با ویدیوهای خوشگل برگشتیم و دست پر اومدم. نه همون آهنگش. آره. و بریم حالا ماشین رو خالی کنیم، خودمون رو بشوریم واسه کمپ 2-3 روز دیگه آماده بشیم. ما 2 روز دیگه قراره کمپ بعدی رو شروع کنیم. اینجوری پرقدرت، بدون وقفه. اصلاحات انجام شده، اصلاحات ارضی خوشگل شاداب با انرژی، خوشبو مرتب. خوشبو. حالا من نگم تو خودت آخه میگی، بعد من میگی خب چرا؟ میگم که الان بو میدیم، کمپ بعدی میشوریم. اوکی باش. من که وقت زیر آفتاب الان کی چادر تا میکرد؟ من
اون ویدیویی که الان ما دیدم ما الان بوی خوبم بدیم. من بوی عطر گل محمدی که خوب نیست. هر چی اصلا تو بو گل میدی من بو کسافت. خواهش می‌کنم شما تاج سری سرور سالاری. بریم حاضر شیم برای ویدیوهای بعدی، برای کمپ‌های بعدی. لطفاً به ما با لایکاتون، با هایپاتون، با کامنتاتون، با شیراتون، با ماچاتون، با همه چی انرژی بدین. بچه‌هایی که کمپ بروان تجربه‌ای دارن، جایی ما اشتباه انجام دادیم، جایی بهتر میشه کرد، کارایی میشه انجام داد، به ما بگین. استقبال میکنیم، با هم میریم به سمت پیشرفت و جلو رفتن و عشق و حال و زندگی و لذت بردن از تمام لحظه ها، برای اینکه نه من نه ایشون به این سن و این لحظه بر نخواهیم گشت. این زانو و کمر و دست و پا رو همیشه نخواهیم داشت. تو سن 60-70 سالگی ما دیگه دیره بابا. توانایی زدن این چادر رو نداریم. ایشالله که داریم. ایشالله که داشته باشیم. یه 70 بچه‌مون تو لسک بعد واسمون چادر بزنه ما رو ببره غلط کرده دیوس اگه نزنه. میخوای بچه نیاری با این حالته؟ اینا رو دیدی از قبل از این بچه به دنیا اومده. براش برنامه هم ریختن. بچه کار برنامه نکنه. واقعا یعنی باید واسه بچه برنامه ریخت و باید بهش بگی که چیکار کنه. آره. غلط کردی، باید بیاد که آرزوهای ما رو برآورده کنه. غلط کرده. باید بیاد دست باباشو بگیره. ولش کن. مراقب خودتون باشین. دوستتون داریم. تا ویدیوهای بعدی. ماچ به کلتون.